هر کی خورد کودکی یک برده از نان پدر، کم بود تا عمر باشد دست و دامان پدر. خلق و آدابی بر فرزند از پدر میراث بود، ز این سبب فرزند مدام است شفقت و شان پدر. لحظه بر خانش گرد یا بیاید به سبب، در سری راه انتظار از چشم حیران پدر. ناگهان در پای فرزند گر خلد یک خار و خس، خون چکد اختیار از چشم گیران پدر. گر پدر تیغ زبان خورد از فرزند خود، تا تمام عمر خود درد میکند جان پدر. گر پدر از خلق فرزند لعنت فهمد بی خلق، این چنین فرزند بود دست دانش شیران پدر. گفتن الیاس که مردم این سخن به چیز نگفت، دایما فرزندی نیک باغ و بستان پدر. ای پدر جان و دلم دیگر نمیابم تو را، تا برسی از جهان دیگر نمیابم تو را. روز حیاتم شد دیگر نمیابم تو را، ای پدر جانی نمیابم تو را. در حیاتم دایما رخی درخشانم بودی، همدم و جان و دلم هم راز و غمخوارم بودی. در زمانی هستگیم دل تسلایم بودی، ای پدر غمخوری نمیابم تو را. گر به یاد آرم رخت دایم بسوزد مغز جان، از غمت به طاقتم گم کرده من باغ جهان. شب و روز سوختم جدا گشتم زی هجرت ناگهان، ای بزرگوارم پدر دیگر نمیابم تو را. در کدام سوز بتازم از پس دیدار تو، تا رسم بر دیده آن معتبر رخسار تو. دستی دعایت گرفته تا شوم همراه تو، رخی پاکم قبله‌هایم حیف نمیابم تو را. من به یاد دارم همیشه پند و گفتار تو را، خوش تبسم چهره و آداب و رفتار تو را. ممنون گشتم گدای لطف و دعای تو را، وای به حالم پدرم دیگر نمیابم.